مرا ببین کنار آبران خسته خیابان، کنار آخرین ایستگاه قطار، کنار فواره‌های تمام شده پارک و در کنار تمام ساعت‌های به خواب رفته شهر. مرا ببین چگونه شعرهایم را رها کردم در این کاغذ، بی آنکه یادم باشد قهوه‌ام سرد شد و گذر کردم از تمام قصورهای تو که برگردی. سردی دستانم خودکارم را کند کرده، چهره خسته‌ام را دیگر نمی شناسم. روزنامه روزی که رفتی آخرین اطلاع من از دنیایم بود که حالا حتی عکس‌هایش هم دیده نمی شود. زیر خاکستر سیگارم. راستی فندکم کو؟